ممنون وقت شما بخیر. اینجا آقای محمدی سامس با سفیر پیشین افغانستان در قرقیزستان را با خود داریم. ما می‌خواهیم در مورد دیدگاه کشورهای آسیای میانه در رابطه با تعامل با طالبان بیشتر صحبت بکنیم. آقای مصطفی وقتتان بخیر، ممنون از اینکه دعوت ما را پذیرفتید. می‌خوایم از شما بپرسیم که نگرانی در کشورهای آسیای میانه در زمینه تقویت تروریسم در افغانستان و اینکه این کشورها از این ناحیه از نگاه ثبات امنیت آسیب می‌بینند چقدر جدی است؟ میخوام موضوع را از اینجا آغاز بکنم که هر پنج کشور آسیای مرکزی عبارت از ازبکستان، ترکمنستان، تاجیکستان، قزاقستان و قرغیزستان با مردم افغانستان ارتباطات خونی، فرهنگی، زبانی و مشترکات تاریخی دارند و از سوی طولانی‌ترین خط مرز را هم با ما ایسه کشور ازبکستان، تاجیکستان و ترکمنستان داره. هر گونه تلاش منفی از هر جانب باعث تباعت از دوستی، حسن همجواری، دوری ملت ها خواهد گردید که این گناه طبعا نابخشودنی است. باید همه سیاست گذاران طرف ها این اصل را درک نمایند که حکومت ها قابل تغییر و تبدیلند ولی مردم به جای خود باقی خواهد ماند. روی این اصل است که نگرانی های کشورهای آسیای مرکزی قابل درک است. بر هر کسی، هر بیننده و هر شنونده و هر اهل مطالعه، زیرا این کشورها با خطرات و تهدیدهای واقعی مشترکی مواجه هستند. گزارش هایی وجود داره از حضور گروه های تروریستی بعد از حاکمیت طالبان در افغانستان. تروریست های متحد طالبان مانند جماعت انصار الله، حرکت اسلامی ازبکستان و حزب اسلامی ترکستان شرقی متشکل از اویغورهای چین، آیا تهدید بالقوه علیه چین و کشورهای آسیای میانه است یا اینکه این گروه ها در این مقطع زمانی از جنگ دست کشیدند؟ بعد از به قدرت رسیدن طالبان، نیروهای مشترک روسی و ازبکستانی در شهر ترمز یا ولایت سرخندریای ازبکستان رزمایش بزرگی را با نیروهای روسی یک جا انجام دادند و یک رزمایش دیگر هم با نیروهای تاجیکستانی اجرا کردند که نشان دهنده نگرانی کشورهای آسیای مرکزی از قوتگیری گروه‌های افراطی در منطقه می باشد. و ترکمنستان شما می فهمید قسمان به طرفی خود را حفظ کرده. فعلا سفارت طالبان در اشقابات عملا در دست گروه طالبان است و کشورهای ازبکستان و قرغیزستان جهت تعامل بهتر با استفاده از دیپلماسی پیشگیرانه دو تن کارمندان گروه طالبان را در قلمروهای خیش اجازه دادن که فعالیت کنسولی و گپا انجام بده. قرار و معلومات و بعض از اطلاعات رسیده بر ما هم و گواهی از این داره که یا موجود هستند در قلمرو افغانستان یا هرگز آرام ننشستند و هر لحظه در ترسوت هستند. آنگاهی که موقع برشان مساعد شد، خدای نخواسته اگر درزی میان به اصطلاح نیروهای تاجیکستانی هممرز با ازبکستان دوجه در بدخشان افغانستان و بدخشان تاجیکستان دوجه را بیفته، دوجه دره هست به نام دره جلگتال، حدودا 1000 کیلومتر فاصله داره. این 1000 کیلومتر فاصله بالاخره میرسانه به دره فرغانه دوجه فرغانه هست، نمنگان هست و بالاخره هوش قرغیزستان هست. اگر دوجه یا درز پیدا کنن و دست دوجه برسانن، جلوگیری یا هم گشتاندن از دو حالت خیلی هم دور خواهد بود، خیلی مشکل خواهد بود. اخیراً کشورهای آسیای میانه از جمله ازبکستان، قزاقستان، قرغیزستان و ترکمنستان روابط خود را با طالبان گسترش دادند. با شما شاهد هستیم که چند روز پیش قرغیزستان حالا به بهانه نشست تجارتی و رابط تجارتی با طالبان نشست‌هایی را برگزار می‌کنند. آیا این رابط سبب مهار شدن تهدیدات و نگرانی‌های امنیتی که از آدرس طالبان به کشورهای میانه است می‌توانیم بگوییم که آیایی که اقدامی که ممکن است پیامدهایی برای کشورهای مسئول داشته باشد؟ بله، این را با گفته می‌توانم. هرچند رابط کشورهای آسیای مرکزی با افغانستان در گذشته و امروز و یا حتی میتوان گفت همیشه در دو محور ما باید را مطالعه بکنیم.
روی این اصل است که در سه ماه دوم سال 2023 می‌بینیم بعضی از این کشورها به ویژه ازبکستان و ترکمنستان و اخیرا هم قزاقستان مثل که بیشتر گفتم جدا جانبدار افزایش تعامل با طالبان بوده است. ناگفته پیدا است منافع اقتصادی و امنیتی این کشورها محور اصلی این جانبداری ها را تشکیل میدهد. روی این اصل است که پلان های طویل مدت ازبکستان قرار است با احداث خط آهن ازبکستان افغانستان خود را به بندر کراچی پاکستان برسانه و از او طریق به بحر را پیدا بکنند. و بالاخره پروژه تاپی هم ترکمنستان کوشش داره که علاقمند است تا خود با تطبیق از این پروژه بسیار بزرگ با مارکت بزرگ هند بسیار دست پیدا بکنند. و از جانب کشورها آسیای مرکزی از روز استقلال از سال 1991 به این طرف به طور فعال بحثات مربوط به افغانستان را در محور سیاست گذاری های امنیتی خود حفظ کرده است. در زمینه هم شاهد صحنه در زمان حمله ائتلاف بین المللی به رهبری ایالات متحده آمریکا به افغانستان در 2001 بودیم که با همکاری روسیه کشورهای آسیای مرکزی مشارکت فعال در روند مرتبط با افغانستان داشته. پیش این مشارکت را قبلا پذیرفتند. برای این تحولات شما هم میفهمین و هر شنونده هم درک میکنه که در نهایت به پیوند ژئوپلیتیک و ژئواکونومیک رهنمون میشه. یعنی این کشورها خطر افغانستان زیر تسلط طالبان، زیر تسلط یک گروه تروریستی و حضور گروه های تروریستی دیگر را ترجیح میتن که با این کشور تعامل داشته باشند با دلیل از این که به پروژه هایی که شما ذکر کردین برسند. خانم عدیب، من یک موضوع برتان اشاره میکنم. در سیاست یک اصطلاح هست به نام دیپلماسی پیشگیرانه. این را میتونه آدم به عنوان دیپلماسی پیشگیرانه عنوان کرد به خاطر از اینکه اگر مثلا کشور ازبکستان به طور مثال با طالبا تعامل نکنه، یا هم مثلا کشور قرقیزستان یا تاجیکستان یا ترکمنستان اولا کشور بی‌طرف هست و همه کشورهای دیگه مثلا اگر تعامل نکنه و گروه های تروریستی یا پیشتر مردان از کردم گروه های اکستریمیستی و هم فوندمنتالیست های آسیای میانه امروز در قلمرو افغانستان عملا فعالیت میکنن، میشه که وا فکر بکنه که اگر ما تعامل خود خوبتر، یعنی تعامل تجارتی خود، تعامل نه البته سیاسی نید، هنوز کشوری در دنیا وجود نداره که طالبان را برسمیت شناخته باشه، حتی کشوری که بسیار زیاد تقویه کنندیش بوده عبارت از پاکستان و هم هنوز برسمیت نشناخته و این هم بسیار دور است در آیندههای بسیار نزدیک آدم در موردش فکر کنه که کشوری پیدا شود که طالبان را برسمیت بشناسه. ولی باز هم با استفاده از اصول دیپلماسی پیشگیرانه یا میخواین مثلا در عرصه‌های اقتصادی با یا کمک‌های داشته باشند و روابط تجارتی را با یا پیش ببرند، حداقل بتونه که به اصطلاح از ترغیب و تشویق گروه‌های افراطی که دیجه هست از وجه لوگیری صورت بگیره. خیلی سپاسگزارم از شما آقای مصباح که ما را در این گفتگو همراهی کردید.